چشمهایی پشت چادری، داستان واقعی و غم‌انگیز دختر افغان. صدای اذان شام در کوچه‌های خاموش قندهار می‌پیچید. خانه‌ها در سکوت فرو رفته بودند. پشت دیوار گلی، دختری 15 ساله به نام شگوفه نشسته بود و به دفترچه کهنه‌ای خیره می‌شد. روی جلد آن دفتر هنوز نام مکتبش نوشته بود. مکتبی که روزی دنیای رویاهایش بود، اما حالا دروازه‌هایش با قفل‌های زنگ زده طالبان بسته شده بود. هر روز شگوفه از پنجره کوچک خانه نگاه می‌کرد به آن دروازه سیاه. می‌گفت: چرا برای من درس خواندن گناه است؟ چرا بودن من جرم است؟ اما مادرش فقط آه می‌کشید. دخترم، اگر طالب‌ها بفهمند که هنوز دنبال علم هستی، جانت را می‌گیرند. طالبان فرمان داده بودند که هیچ دختری بدون چادری آبی از خانه بیرون نشود. چادری برای شگوفه یک زندان بود. او می‌گفت: این پارچه تمام دنیا را از من دزدید. من نمی‌بینم، نمی‌توانم نفس بکشم. همه چیز تاریک است. یک روز وقتی مجبور شد به بازار برود، 2 طالب با نگاه‌های سنگین به او نزدیک شدند. یکیشان فریاد زد: چرا قدم‌های تند است؟ زن باید آرام راه برود. و با شلاق بر شانه‌اش کوبیدند. شگوفه در همان لحظه فهمید که زندگیش حتی یک قدم ساده دیگر آزادی ندارد. اما آرزوهایش نمی‌مرد. شبها وقتی همه می‌خوابیدند، شگوفه چراغ موشی کوچکی روشن می‌کرد. در تاریکی خانه الفبا را به خواهر کوچکترش می‌آموخت. دختران همسایه پنهانی می‌آمدند، با ترس و لرز پشت پرده می‌نشستند و به صدای او گوش می‌دادند. شگوفه می‌گفت: اگر قلم را از ما گرفتند، ما باید با اشک و خون خود بنویسیم. اما خطر همیشه نزدیک بود. یک شب وقتی صدای موتور طالبان در کوچه پیچید، همه دخترها وحشت زده دفترها را پنهان کردند. شگوفه دفتری را زیر خاک حیاط دفن کرد و با چشمهای پر از اشک گفت: اگر من زنده نماندم، این دفتر باید بماند تا روزی کسی بخواند و بداند ما هم آرزو داشتیم. اما شایعه‌ها پیچیدند. طالبان شنیده بودند که در همان کوچه دختری پنهانی درس می‌دهد. یک شب دروازه خانه‌شان با لگد شکسته شد. صدای فریاد و شلاق در فضای خانه پیچید. طالبان همه جا را گشتند. شگوفه در گوشه‌ای پنهان شده بود، دستش بر دهان خواهر کوچکترش که مبادا از ترس جیغ بزند. یکی از طالبان گفت: اگر پیدایش کنیم، همانجا تیر میزنیم. آن شب شگوفه زنده ماند، اما ترس در جانش ریشه دواند. از آن پس هر بار که چراغ موشی را روشن می‌کرد، می‌دانست شاید آخرین بار باشد. شگوفه در دفترچه‌اش نوشت: من نمی‌خواستم قهرمان باشم. من فقط می‌خواستم مکتب بروم. می‌خواستم پزشک شوم، کتاب بخوانم، شعر بنویسم، اما دنیا فقط یک چادری برایم گذاشت. او اشک‌هایش را پاک کرد و دفترچه را بوسید. اگر روزی من نبودم، این کلمات شهادت می‌دهد که دختران افغان هیچگاه تسلیم نشدند.